خانم همیرا یکی از بهترین خواننده‌های ایرانی هستند. سرنوشت این هنرمند عزیز چی شد؟ پدرش بسیار ثروتمند بود، اما در دوران جوانی همیرا از خونه پدری طرد شد. 3 بار ازدواج کرد و به گفته خودش در زندگی زناشویی اصلاً شانس نداشت. بعد از انقلاب با گریم پیرزن از ایران خارج شد. چه اتفاقاتی در زندگی همیرا رخ داد؟ در ادامه ویدیو مهمترین اتفاقات زندگی این هنرمند و همچنین آخرین تصویری که از ایشون منتشر شده رو خواهیم دید. قبلش ازتون بسیار سپاسگزارم به خاطر لایک این ویدیو. لطفاً روی دکمه سابسکرایب هم کلیک کنید. اسم اصلی این هنرمند پروانه امیرافشاری هست. 26 اسفند 1323 چند روزی مونده بود به سال تحویل، در یک خانواده ثروتمند دختری به دنیا اومد که اسمش رو پروانه گذاشتند. او در خانواده‌ای با نفوذ و سرشناس با نام خانوادگی امیرافشاری که اصالتی آذری داشتند به دنیا اومد. پدرش از زمینداران بزرگ آذربایجان بود، مالک 150 قریه و روستا در منطقه شمال غرب ایران. توی خونه اونها افراد با نفوذ حکومتی رفت و آمد داشتند. به افتخار حضور اونها مراسم‌های بزرگی برگزار می‌شد که خب طبیعتاً هنرمندان، خواننده‌های سرشناس اون دوران هم توی این مراسم‌ها حضور پیدا می‌کردند. پروانه جوان وقتی که این خواننده ها رو میدید انگیزه میگرفت برای اینکه خودش هم یه روزی خواننده بشه و به شدت به موسیقی علاقه‌مند بود. اما یه مشکل بزرگ سر راه همیرا قرار داشت و اونم پدرش بود. پدری که عاشق موسیقی بود اما اجازه نمیداد که همیرا در این عرصه فعالیت بکنه. همیرا خیلی زود ازدواج کرد. هنوز نوجوان بود که برای اولین بار ازدواج کرد. همسرش تازه از آلمان برگشته بود و یه آدم روشنفکر بود و زندگی همیرا هم زندگی بدی نبود. 15 ساله بود که ازدواج کرد. پدر همیرا به دخترش میگفت تو نمیتونی بخونی. دیگران میان اینجا و برای تو اجرا میکنن. صدای اونها برای توه. بشنو و لذت ببر، اما تو هیچ وقت نمیتونی برای اونها بخونی. من به تو اجازه نمیدم. همیرا این صحبتها رو از پدرش میشنید و خیلی دل سرد میشد. وقتی 16 ساله بود به دور از چشم پدر و با تشویق همسر روشنفکرش که تازه از آلمان برگشته بود با نامنویسی در آزمون صدا در شورای رادیوی اون زمان یه اجرا کرد. صدای همیرای 16 ساله باعث حیرت و تحسین اعضای شورا شد و بعد از اون تحت آموزش علی تجویدی و ملوک زرابی قرار گرفت. او 2 سال بعد وقتی 18 ساله بود به یک خواننده تمام عیار تبدیل شده بود. اوایل دهه 40 بود که همیرا اولین قطعه موسیقیش رو با نام صبرم عطا کن اجرا کرد. چرا با نام اصلی خودش یعنی پروانه فعالیت نکرد؟ چون پدرش شدیداً مخالف فعالیت هنری دخترش بود. به همین خاطر دختر جوان با نام مستعار همیرا فعالیتش رو شروع کرد تا پدرش متوجه این موضوع نشه. اما پدر صدای دخترش رو میشناخت. به محض پخش شدن قطعه صبرم عطا کن، پدر که آواز دخترش رو شنید و آوازخوان بودن دخترش رو دور از شأن خانواده‌شون میدونست، همه صفحات موجود در بازار تهران رو خرید و در خونه انبار کرد. همون صفحاتی که صدای همیرا در اونها بود. پدرش اصلاً دلش نمیخواست کسی صدای همیرا رو بشنوه. همیرا که خشم پدرش رو دیده بود دست از موسیقی کشید. اما 1 سال بعد یک سفر اروپایی برای پدر پیش اومد که همیرا با حمایت‌های مادرش دوباره به موسیقی برگشت. دومین اثرش ترانه‌ای به نام سرگردان نام گرفت و بلافاصله قطعه بعدی هم به نام پشیمانم منتشر شد. پدر وقتی از سفر اروپایی برگشت با شنیدن اثر جدید دخترش او رو از خونه طرد و از ارث هم محروم کرد. همیرا که به تازگی از همسر اولش، همون شخصی که خدمتتون عرض کردم که از آلمان برگشته بود، تازه از اون آدم جدا شده بود همیرا و از منزل پدر هم طرد شده بود. اتفاقات تلخ زندگی همیرا شروع شده بود و متاسفانه شرایط زندگی براش سخت بود. به همین خاطر مدتی رو در خونه پسر عموش که همسر هما میرافشار ترانه‌سرای معروف بود زندگی کرد تا اینکه با استاد پرویز یاحقی ازدواج کرد. همیرا به مدت 8 سال با همسر آهنگسازش
یعنی آقای پرویز یاحقی زندگی کرد و در این مدت آثار ماندگاری رو اجرا کرد. او به خاطر مشکلات ویژه‌ای که براش در زندگی پیش اومد از پرویز یاحقی جدا شد که البته این مشکلات رو در ویدیوهای آینده بهش خواهیم پرداخت. بعد از طلاق ارتباط هنری همیرا و پرویز یاحقی به طور کامل قطع شد. مدتی بعد همیرا با یک تاجر ازدواج کرد. بعد از انقلاب به دادگاه احضار شد و به گفته خودش مورد مؤاخذه قرار گرفت. همسر سومش تاجر کراوات بود و از بخت بد بعد از انقلاب عملاً بیکار شده بود. همیرا تا اواسط سال 60 خورشیدی در تهران موند. به همین خاطر به ناچار و بدون حمایت همسرش در اواخر سال 60 به تنهایی و به صورت ناشناس با گریم صورتش در قالب یک پیرزن به همراه دخترک 2 ساله خودش خاک وطن رو برای همیشه ترک کرد. او از طریق مرز افغانستان به پاکستان رفت و از اونجا به اسپانیا و بعدش به کاستاریکا. او در کاستاریکا دچار افسردگی شدیدی شد، به طوری که به مدت 1 سال تحت درمان روانپزشک بود. شوهرش بدون توجه به همیرا و فرزند خردسالشون مستقیما به آمریکا مهاجرت کرد. همیرا با کمک هما میرافشار به ایالت کالیفرنیا مهاجرت کرد و با حمایت احمد مسعود کار هنری رو از سر گرفت. در سال 78 خورشیدی به تومور مغزی دچار شد که به صورت معجزه آسایی خوشبختانه از اتاق عمل نجات پیدا کرد. همیرا در یه مصاحبه گفته آریانا نوام امید من برای ادامه زندگیمه. میخوام بگم که عاشقانه مردمم رو دوست دارم. به امید اونها زندگی میکنم و واقعا اگر اونها نبودن من هم الان زنده نبودم. من هنوز هم این همه پشتیبانی حرفهای مردم به یادم هست. حتی جوانهایی که اصلا منو ندیدن توی فیسبوک و اینستاگرام انقدر به من امید میدن که خیلی اثر داره. یه شب یادمه که خواب دیدم که رفتم ایران. انقدر خوشحال بودم که باور کنید تا 3-4 روز منگ بودم. توی خواب طرفدارام رو دیدم. عشق و علاقه‌ای که عاشقانه به من میدادن. دیدم که دارم براشون برنامه اجرا میکنم. به آقای رادمنش زنگ زدم و گفتم من چنین اتفاقی برام افتاده. تو خواب دیدم که انگار رفتم ایران و مثل بیداری بود. اون موقع بود که قطعه دیدار عزیزان رو به خاطر این خوابم خوندم. من فقط 1 بار عاشق شدم. هیچ بشری نیست که عاشق نشده باشه. اگرم بگه عاشق نشدم دروغ میگه. این عقیده منه. بعضی قطعات رو برای عشقم خوندم. مثلا آهنگ پشیمونم، اصلا همون قطعه اولی که خوندم، صبرم عطا کن، امان از درد دوری. واقعا میخواستم فریاد بزنم و بگم امان از درد این دوری. توی این قطعه بعضی جاهاش معلومه که چقدر من ناراحتم. قطعه خانه‌ام رو میخواهم و چند کار دیگه. اصولاً موزیک ها و ترانه هایی که من توی اون سالها خوندم همشون اتفاقاتی بوده که توی زندگی خودم رخ داده. با کسانی که باهاشون زندگی کردم راضی نبودم ازشون. من به شما گفتم که در زندگی زناشویی شانس نداشتم، ولی در زندگی تنهاییم خیلی شانس دارم. خیلی با خدا حرف میزنم و ازش ممنونم. تصاویری که مشاهده میکنید آخرین تصاویری هست که از همیرای عزیز منتشر شده و با وجود اینکه خب 80 سالشون هست اما ببینید که چقدر زیبا و دوست داشتنی و عزیز هستن. لطفاً 1 جمله برای همیرای عزیز بنویسید. شاید خود همیرای عزیز هم کامنت های شما رو بخونن. قبل از انقلاب یه بازیگر زن داشتیم که به شدت معروف شد. کسی که توی 14 سالگی متاسفانه اعتیاد پیدا کرده بود. اگه میخواید ماجرای شگفت‌انگیز زندگیش رو تماشا بکنید لطفاً روی این تصویری که مشاهده میکنید کلیک کنید. خدا نگهدار.